به نام حق و به یاد شهدا امروز 24 جوزای 1397 برگل سالوشتم دیار رسوا و نمیان مطابق 14 جون 2018 جون 2018 است. در ادامه کمک ها هزار افغانی به هر یک از اونها کمک کنیم که در روز عید یک سفره عادی ایدی داشته باشند. دیر بیوزر خلق ده مستحقرین خلق ده دوی سر زر افغانی مرسته که او چی دختر دی پاره عادی سفره دختری گولری دی بلگی. اما تنها عزیز بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. بعضی افراد یک ویدیو رو میبینن میگن بشر دوست فقط به سونیا کمک میکنن یا به تاجیکا کمک میکنن یا به پشتونا یا نمیدونم به ازبکا یا به هزارها. شما ویدیوها رو ببینید در قلب من بین قوم، مذهب، تنظیم، زبان، ولایت، دین، آیین هیچ گونه فرقی نیست. یک انسانی که زخمی است مخلوق خداوند است، خلیفه خداوند روی زمین است. دین من، آیین من، انسانیت من، فلسفه من اجازه نمیدهد که من بین انسان ها فرق قائل شوم. کلشان مخلوق خداوند است، کلشان خلیفه خداوند روی زمین است و بخصوص وقتی زخمی باشد. گرانی وردوالو دی ویدیو په بنسټ قضاوت مکوئ. زینو خلکو یو ویدیو ویني بیا فورا قضاوت کوي چې بشردوست صاحب یوازې د دې قوم د پاره مرسته کوي، بشردوست صاحب د دې مذهب د پاره، د دې سیمې د پاره، د دې ژبې د ولس د پاره مرسته کوي. که تاسو د ما ویدیوګانو په فیسبوک کې وګورئ د ما په ځل کې هیڅ توپیر د انسانانو ترمنځ نشته. د دین، د آیین، د مذهب، د سیمې، د ژبه، د قوم، د نور شیانو ټول د ما په نظر د خدای جل جلاله مخلوق ده، د خدای خلفا په ځمکه ده او موږ نه باید د دوی ترمنځ توپیر وکړو. زر افغاني دوی سره مرسته کوو. برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت تشکر شما، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت تشکر شما، برگ ثبت و فیدرویش، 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 کوکوجان برگ ثبت و فیدرویش، بومجان برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، تشکر شما، برگ ثبت و فیدرویش، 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 کوکوجان برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، یا برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، این هم برگ ثبت و فیدرویش. خلاص خیلی 52 این هم 53,000 دریپ زوزر افغانی دی قهرمان کربلا دی جماعت شریف دی حالی بیوزن حالی سرمرسته شو تشکر دی بی هوا په جامع جماعت کی و پدا جماعت کی دی بیوزن خلکو دی قهرمان کربلا دی جماعت دی ولس مرسته وکړ. اوس دی بی هوا دی حالی چې بیوزن خلکو ده دی دوی سره مرسته کوو. به هر کدومشان 1000 افغان کمک میکنیم. با اهالی غریبی مسجد بی هوا کمک میکنیم. قبلا در همین مسجد به اهالی غریبی مسجد قهرمان کربلا که در این مسجد جمع شده بودن کمک کردیم به اونها. اگر اشتباه نکنم 53,000 افغانی کمک کردیم. قبل از توزیع پول نمایندهشان پول را حساب میکنن. برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، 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 برگ ثبت و فیدرویش خارجان، برگ ثبت و فیدرویش، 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 برگ ثبت و فیدرویش. تشکر از افغان‌ها. برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش ماماجان، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش، برگ ثبت و فیدرویش کاکوجان، برگ ثبت و فیدرویش، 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 برگ ثبت و فیدرویش کاکوجان، برگ ثبت و فیدرویش، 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 یم برگ ثبت و فیدرویش برای خادم مسجد 52,000 یم 53 یم 54 55,000 به نام حق و بیاد شهدا در مسجد شریف ویس قرن هستیم.
در قلعه چیتگر هستیم. در ادامه کمک به هر کدام اینا هزار افغانی کمک کنیم. دی قلعه چیتگر دی وایس قرن به جماعت کیو دی هر یو سر هزار افغانی مرستی کو. اما تران عزیز دلیل انتشار چین است که کسایی که کمک روان کردن بدون اینکه پولشان توزیع شده به افراد مستحق بدون تبعیض قومی، مذهبی، زبانی، نژادی و غیره. و همچنین از این پول فابریکه ساخته نمی شود. کسایی که میخواین فابریکه بسازیم لطفاً پول روان کنن. اساسی دلیل چه قرکیجی داده چی تاسی وینه چی تاسی مرست رسیدلی دی دا مرست ویشل شوی دی مستحق و خلوص ویشل شوی دی پرت قومی، مذهبی، جبلی او نور تاسیبونه چی لبد مرغ په افغانستان که حاکم ده. زر افغانی مرسته که 1000 افغانی برکدامشان کمک میکنیم. 2 تا 500 است که 1000 افغانی میشود. 2 500 افغانی ده چی زر افغانی کیجی دی 2 سر مرسته که خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان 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 پیسی افغاناس برگی سب تو فیدروش خارجان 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 مادر جان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان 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 2 تا 500 1000 افغانی برگی سب تو فیدروش خارجان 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 یا برگی سب تو فیدروش مادر جان کاکا جان 2 تا 500 1000 افغانی زر افغانی کیجی کاکا جان 2 تا 500 1000 افغانی برگی سب تو فیدر برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش کاکا جان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش کاکا جان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش کاکا جان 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 این برگی سب تو فیدروش کاکا جان 50000 افغانی کمک کردیم که نمایندهشان حساب کرده بودن. این 51000 این 52000 این 53000 54000 55000 56000 کاکا جان 57000 این هم 58000 59000 این هم 60000 با مجموع توکه 80000 افغانی مرسته شد. در مجموع 60000 افغانی کمک شدیم. به نام حق و بیاد شهدا به این هموطنان خود 1000 افغانی کمک کرد. گران هادوالو دی ولسوالی به گرامی دی جامع جماعت پی و فتح خانه کم دی دوی دی بیوزل و حالی سر زر افغانی مرسته که 50000 افغانی را کشیده و نمایندهشان حساب کردن. برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش مادر جان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان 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 برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان بزرگوار هستین برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش خارجان به نمایندگی آمدم برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش خارجان برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش برگی سب تو فیدروش
برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش 50,000 افغانی را توزیع کردم که حساب کرده بودن 50,000 افغانی ویشل شو. این 51 این 52 این 53 54 55 برگ سبز توفه درویش 50,000 افغانی ویشل شو 55,000 افغانی کمک کردم برگ سبز توفه درویش. من تشکر. 56